به نام خداوند جان آفرین. سلام عرض می کنم به هموطنان عزیزم و همه بینندگان این ویدیو. من علیرضا پارسای، عضو شورای قانونگذار مشاوران مهاجرت کانادا ICCRC و همینطور عضو طلایی شورای مشاورین مهاجرت حرفه‌ای کانادا کیپک، امروز در کنار رودخانه تمز در شهر چدم واقع در جنوب غربی استان اونتاریو در خدمتتون هستم تا درباره تحصیل دانش آموزان دبیرستانی در دبیرستان‌های استان اونتاریو و همینطور سایر استان‌های کانادا توضیحاتی رو خدمتتون ارائه بدم. تحصیل در دبیرستان‌های اونتاریو از جمله روش‌هایی است که بسیاری از مردم جهان برای فرزندان خودشون در نظر میگیرن. علت این امر این هست که بر اساس گزارش بنیاد مکنزی، استان اونتاریو بهترین آموزش رو در سطح مدارس کشورهای انگلیسی زبان ارائه میکنه. به این ترتیب آموزشی که فرزندان شما دریافت میکنن در میان کشورهای نظیر استرالیا، انگلیس، ایرلند، آمریکا و حتی سایر استانهای کشور کانادا جزو بالاترین رده تحصیلی هست. از طرف دیگه دانش آموزانی که از دبیرستان‌های استان اونتاریو فارغ التحصیل میشن، به شرط اینکه معدل بالایی رو داشته باشن، شانس پذیرششون در تقریبا همه دانشگاه‌ها و همه رشته‌های آمریکای شمالی و حتی سایر کشورهای انگلیسی زبان بسیار بالا هست و اگر که معدلشون در سطح خوبی باشه، احتمال این که بتونن از این دانشگاه ها بورسیه دریافت بکنن هم بسیار زیاده. برای پذیرش در دبیرستان های اونتاریو چند مسئله مهم هست. یکی مسئله اقتصادی هست که دانش آموزان باید نشون بدن که والدینشون یا افرادی که مسئول هزینه های زندگیشون هستن توانایی این رو دارن که هزینه های تحصیلشون رو در دبیرستان های اینجا پوشش بدن. در کنار این مسئله باید نشون داده بشه که دانش آموز نمرات قابل قبولی رو در سالهای گذشته تحصیلش در کانادا داشته و همینطور واکسن های خودش رو دریافت کرده و مشکلی از این حیث نداره. در کنار مسائل اولیه مربوط به گرفتن پذیرش در دبیرستان‌های اونتاریو، مسئله دیگه‌ای که باید در نظر داشت این هستش که دانش آموز وقتی که وارد کانادا میشه به طور پیش‌فرض نزد یک خانواده کانادایی در اینجا زندگی میکنه. این خانواده‌ها باید از نظر مسائل امنیتی و مسائل حقوقی شرایطشون بررسی بشه تا مطمئن بشیم که مشکلی از این حیث ندارند و همینطور از نظر امکاناتی که برای دانش آموز فراهم میکنن این امکانات قابل قبول باشه. در صورتی که شرایط اون خانواده فراهم باشه، دانش آموز میتونه نزد اون خانواده زندگی بکنه و در دبیرستان‌های کانادا تحصیل بکنه. و در کنار این مسئله هر دانش آموزی که وارد کانادا میشه فردی هست که باید مراقب این دانش آموز باشه و ضامن این دانش آموز باشه که در اصطلاح کاستودین گفته میشه و این فرد به مسائل مربوط به دانش آموز از نظر مسائل زندگی و مسائل تحصیلیش موظف هست که رسیدگی و نظارت بکنه. در مجموع بسته هایی رو که ما برای این دانش آموزان ارائه میکنیم تنوع زیادی دارن. دانش آموزانی که خانواده نزدیکی در کانادا دارن، عمه، خاله، دایی، عمو، که میتونن ازشون نگهداری بکنن، میتونن نزد اونها در کانادا بمونن و فقط باید هزینه های تحصیلشون رو پرداخت بکنن. و دانش آموزانی که چنین شرایطی رو ندارن میتونن نزد خانواده های کانادایی یا نزد خانواده های ایرانی مستقر در کانادا زندگی بکنن. برای اطلاعات بیشتر در زمینه تحصیل در مقطع دبیرستان‌های کانادا میتونید با شماره تلفن 201 519 48 20484 و همینطور ایمیل info@mohajeran.ca تماس بگیرید و سوالات خودتون رو بپرسید. با کمال میل در خدمت شما هستیم. تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدار.